شاگردای عزیز سلام علیکم، امید است که روزهای خوش را سپری کنین. البته زمانی که شما در فامیل میمانین به حساب امون نصایح و نصیحت های وزارت صحت عامه و همچنان تلویزیون مراد کنین تا ای که ما و شما بتانیم امی ویروس کرونا را به اصطلاح شکست بدیم و به امید پیروزی های هرچه بیشتر شما به خیر پروگرام امروز خود آغاز میکنیم. البته پروگرام که امروز ما و شما بالای صحبت میکنیم سنفی که شما درش درس میخوانین سنف هفتم میباشه. مضمونی که شما میخوانین مضمون واقعا جدید میباشه و شما دلا بلای از این مضمونی که میخوانین شما میتونین که انواع و اقسام تعاملات کیمیایی را با امی تعاملاتی که صورت میگیره و فعل و انفعالاتی که صورت میگیره شما میتونین امرای از یک به حساب مواجه شوین و این تعاملات شما بفهمین که البته بعدا ما شما برای از این موضوعات به طور مکرر کار میکنیم. موضوعی که امروز ما شما بالای صحبت میکنیم موضوع سمبول ها میباشه که موضوع فوق العاده مهم و ارزنده در کیمیا میباشه. یعنی تا زمانی که شما سمبول یک عنصر را نفهمین به هیچ صورت شما کیمیا را فرا گرفته نمیتونین. هدف ما شاگردای عزیز چی میباشه؟ هدف ما این میباشه که به کار بردن سمبول های عناصر در نوشتن فرمول های مرکبات کیمیایی. یعنی زمانی که ما و شما کیمیا میخوانیم، زمانی که ما و شما روی سمبول ها صحبت میکنیم یا گپ میزنیم، تا زمانی که ما و شما سمبول یک عنصر را نفهمیم، صحیح نوشته کردن نتونیم، طرز صحیح نوشته کردن شده که از کجا شروع کنیم، با کجا ختم کنیم، هرگاه ما و شما این را نفهمیم، به هیچ صورت مرکبات بعدی کیمیا را نوشته کرده نمیتونیم. دومی که درک مفهوم و ضرورت تعیین سمبول ها. طبعا وقتی که ما گفتم سمبول ها را باید بفهمین، طرز نوشتن را بفهمین، زمانی که ما طرز نوشتن سمبول های عناصر کیمیایی را دانستیم، بعدا ما میتونیم که اینمی سمبول ها را چطور در مرکبات کیمیایی جای به جای کنیم. و دیگه سیومش طریقه بازیس آوردن معادلات کیمیایی و طرز درست نوشتن آنها می باشد. طبعا وقتی که ما سمبول ها را یاد گرفتیم، سمبول ها را نوشته کردیم، طرز ارائه و نوشتن سمبول ها را یاد گرفتیم، نوشته کردیم، بعدا ما میتونیم که در خود مرکبات کیمیایی، در فرمول های کیمیایی سمبول ها را به اصطلاح جای به جای کنیم و بعدا فرمول های مرکبات کیمیایی را نوشته کنیم که البته روی از این موضوعات ما و شما امروز کار میکنیم. نام سلیمه، تخلص سکندری میباشه، از جمله استادای همکار میباشم و در امرای شما در مضمون کیمیا تا حد امکان به اصطلاح کوشش میکنیم و پیش میریم. خب شاگردای عزیز، آل ما و شما بالای سمبول صحبت میکنیم یا گپ میزنیم. سمبول علامه اختصاری یعنی نام لاتین یا انگلیسی عناصر را به نام چیاد میکنم؟ به نام سمبول یاد میکنم. به صورت عموم حرف اول نام عناصر را سمبول قبول نمیدن. البته در بعضی عناصر صرف حرف اولش باعث سمبول اونمو عناصر ذکر کردن. چون بعضی از عناصر دارای عین حروف اول نام اند، از این سبب یکی از حروف دیگر نام عناصر زمیمه حرف اول عنصر میگردند. یعنی زمانی که ما سمبول های عناصر را نوشته میکنیم، در بعضی حالات یا در بعضی عناصر بر علاوه که حرف اولش میگیریم، حرف دوم یا حرف سومش را زمیمه میکنم و نام عنصر را انتخاب میکنم. البته سمبول این چنین عنصر طوری تغییر می‌گردد که حرف اول آن به حرف کلان، طبعا حرف اولش به حرف کلان نشان می‌دهیم و حرف دوم سمبول به حرف کوچک الفبای انگلیسی تغییر می‌گردد. مثلا سمبول هیدروژن H
اناله وقتی که مایره نمیشه میگه H Y D R O G E N. خود سمبول هیدروژن که عبارت H میباشه به حیث سمبول هیدروژن ای را تعیین کردن یا انتخاب کردن. یا سمبول سیماب H G یا مرکیوری H Y D R A R G Y R U M یا سمبول سودیم N A یا ناتریوم N A T R I U M ناتریوم یا به حیث سمبول سودیم ای را انتخاب کردن. شاگردای عزیز، در قسمت سمبول همراه شما صحبت بشد تا یک حد شما آشنایی پیدا کردین، یاد گرفتین. آل ما چی میکنم نام سمبول ها و نام های بعضی از عناصر که در این جدول درد شده یا نوشته شده ما بر شما پیشکش میکنم یا ای را میخوانم. خب، قسمی که شما میبینین سمبول، نام لاتین، نام عناصر، سمبول، نام لاتین و نام عناصر اینجا ذکر شده. سمبول اولی که در اینجا درد شده عبارت المونیوم میباشه و نام لاتینش المونیوم است. نام عنصر طبعا المونیوم است. به ترتیبش سمبول دیگه عنصر رو میبینین که عبارت هیلیوم میباشه. سمبولش HE، نام لاتینش هیلیوم و نام عنصر هم هیلیوم میباشه. به تعقیبش فاسفورس یا فاسفورس که نام لاتینش فاسفورس می باشه، نام عناصر فاسفورس می باشه. به تعقیبش سمبول عنصر دیگر رو مد نظر می گیریم، کاربن سمبول سی می باشه و نام لاتینش کاربن می باشه و نام معمولی یا نام عادی که ما شما می گیریم نام از یام کاربن می باشه. به می شکل کلورین، سمبول کلورین سی ال است، نام لاتینش کلورین، نام عنصرش بازم کلورین، ما شما به نام کلورینی را یاد میکنیم. سمبول بعدی را میبینیم اکسیژن، سمبولش او میباشه و نام لاتینش هم اکسیژن میباشه و نام معمولی که ما شما استعمال میکنیم یا استفاده میکنیم اکسیژن میباشه. به می شکل کلسیم، سمبولش سی ای، نامش کلسیم یا کلسیوم، نام معمولی که ما شما یاد میکنیم کلسیم میباشه. و تعقیبش سمبول دیگه فلورین یا اف میباشه و نام لاتینش فلورین می باشه و نام معمولی که ما شما ذکر میکنیم تحت نام فلورین ای را ذکر میکنیم. به می شکل کوبالت، کوبالت ببینین سی او، سی اول حرف کلان گرفته و تعقیبش او حرف کوچک گرفته، سی او یعنی کوبالت، نامش کوبالت است و تعقیبش نام عنصر دیگر می گیریم نایتروژن، ان نایتروژن و نام که ما شما ذکر میکنیم تحت نام نایتروژن ای را معمولا ما شما ذکر میکنیم یا یادآوری میکنیم. به می شکل بور یا بورون، فقط حرف اولش را گرفتن بی، بور یا بورون و نام معمولیش هم بور یا بورون میباشه و عنصر بعدی اف ای آهن و نام انگلیسیش فیروم می باشه، فیروم و نام معمولی هم که ما شما یاد میکنیم عبارت از آهن می باشه. که البته شاگردای عزیز ای بود یک تعداد سمبول های عناصر که در جدید در جدول شده و شما میتونین که یارا تمام از این عناصر به حساب در خانه در کتابچه‌تان بار بار پرکتیس کنین، تمرین کنین تا ای که از این می روزی که شما به اصطلاح کیمیا می خوانین سمبول های عناصر یاد بگیرین تا ای که بعد هم برای پروگرام های آینده کیمیا که روز بر روز مشکل و مغلق شده میره شما بر شما کدام مشکل خلق نکنه یا ایجاد مشکل بر شما نکنه.
این بود البته موضوع درس امروز ما و شما. البته میره دوباره یک یادآوری بر شما میکنم. خب البته سمبول علامه اختصاری یا نام انگلیسی یا نام لاتین عناصر را برام چی یاد میکنن؟ برام سمبول ها یاد میکنن که معمولا کیمیادان ها چی کنن؟ یک زبان اختصاصی یا جهانی را برای سمبول ها تعیین کردن یا انتخاب کردن که رو ما شما برام چی یاد میکنن؟ برام سمبول یاد میکنن که طبعاً برزی که سمبول های عناصر انتخاب کنن در بعضی عناصر حرف اول میشه گرفتن، حرف کلان گرفتن، در بعضی عناصر حرف اول و حرف دوم میشه که حرف اول کلان، حرف دوم و در بعضی عناصر برزی که اینمی حرف اول یا دوم بینشان مشترک نباشه حرف اول و حرف چهارم یا پنجم را انتخاب کردن و به حیث سمبول عناصر ایره چی کردن؟ ایره انتخاب کردن. و یک بار دیگه ما سمبول های عناصر و نام های بعضی از عناصر رو بر شما تکرار میکنم تا ای که در ذهنتان پسلا بشینه. المونیوم، هیلیوم، فاسفورس، کاربن، کلورین، اکسیژن، کلسیم، فلورین، کوبالت، نایتروژن، بور یا برون و پروم یا آهن میباشه. البته شاگردای عزیز ای سمبول های عناصری بود که ما و شما امروز رویش فوکس کردیم، رویش خواندیم و شما رو من وظیفه میتونم تا ای که در خانه روی از این موضوع زیاد کار کنین، هر عنصر پنج دفعه شش دفعه کار کنین، بعدم تا ای که در پروگرام های آینده کیمیا به شما مشکل ایجاد نکنه، از او خاطر شما یار زیاد یاد بگیرین. خود شاگرد عزیز تشکر از ای که امروز شما درس مرا تا ایدم همراهی کردین. یک دنیا تشکر. خدا کنه که همیشه جور و تیار و صحت باشین و درسایی که هر روز شما میگیرین روی از این مسائل زیاد کار کنین تا ای که انشالله در پروگرام های آینده در یاد گرفتن کیمیا کدام مشکل و شما خلق نشود. تشکر از همکاری های همیشگی شما. خدا حافظتان.